زنده شود آن که پیش دوست بمیرد، مرده دل است آن که دوست هیچ نگیرد. طالب عشقی دلی چو موم به دستار، سنگ سیه صورت نگین نپذیرد. خوش اومدید به حکایت چهارم از باب دوم گلستان سعدی. بخشی از این حکایت در رابطه با انتخاب دوست هست، به همین واسطه این دو بیت از سعدی رو براتون خوندم و خب حکایت جذابی است. بریم با هم ببینیم سعدی چه کرده، هم جوانب مثبتی داره هم جوانب منفی، با هم بررسیش میکنیم. موقعیتی که حکایت داره شروع میشه جذابه، چون ضرب المثل خیلی از ما هست تو این شرایط اقتصادی عجیب و غریب هم که دزد اگه به خونمون بزنه یه چیزی هم باید بذاره و بره بیرون. حالا دزد زده به خونه یک پارسایی، خیلی نصر در حقیقت محاوره گونه ای داره، احتمالا متوجه میشید به سادگی، اما چون بخش از مخاطبان ما خارج از ایران هستن به فارسی خیلی مسلط نیستن، من سعی میکنم یه معنی تحت و لفظی هم داشته باشیم مثلا باشی. خلاصه دزدی به خانه پارسایی در آمد، چندان که جست چیزی نیافت، دلتنگ شد چیکار کنی. پارسا خبر شد گلیمی که بران خفته بود در راه دزد انداخت تا محروم نشود. ماجرا این گونه است، اتفاق ساده است. دزد میزنه به خونه یک پارسا، یعنی یک فرد وارسته با تقوای دیندار، میگرده ببینید چی میتونه بلند کنه ببره، ببینید چیزی اصلا نداره که ببره. ناراحت میشه دیگه، دلتنگ شد دیگه، اون زدیم به کادون. پارسا متوجه حضور دزد میشه و خب قاعدتاً باید ناراحتی و مقابله بکنه. به جای ناراحتی و مقابله، گلیمی که روش خوابیده بود رو بر میداره، در راه دزد میندازه که این دزد هم دست خالی نره از این خونه. خب این بخش نشوندهنده بزرگواری و بیتعلقی پارسا به امور دنیاویه دیگه. در چنین موقعیتی هم که عموماً آدم دچار ناراحتی و خشم میشه، هم آرامشش رو حفظ میکنه و هم سخاوتش رو. اون گلیمی هم که روش میخوابیده احتمالاً تنها چیزی بوده که داشته، اون رو میندازه در راه دزد که بی نصیب نره. پند میده بعدش سعدی: شنیدم که مردان راه خدای دل دشمنان را نکردند تنگ. تو را کی میسر شود این مقام که با دوستانت خلاف است و جنگ. دو بیت داره به رفتار بزرگان و مردان خدا اشاره میکنه، درویشان، که با دشمنانشون هم با مهربانی و گشاده دلی رفتار میکنن. شنیدم که مردان راه خدای این گونن، دل دشمنان را نکردن تنگ. جوری رفتار نمیکنن که دل دشمن رو هم بشکنن. اشاره به آموزه های دینی و عرفانی داره که بر اساس اون، از این نگاه، یعنی دین و عرفان انسانی رو وارسته ترسیم میکنه که باید با همه، حتی دشمنش هم، با محبت و کرامت برخورد. تو را کی میسر شود این مقام که با دوستانت خلاف است و جنگین. مقام شامخ و والایی، جزء کرامات به حساب میاد تو بتونی با دشمنانت هم انقدر مهربان باشی. و خب اینجا تشری به خودش میزنه، اما به در میگه که دیوار بشنوه. منظور نظرش ماست که شما رو چه به این مقام اگر نمیتونید با دوستان و نزدیکانتون در خلاف و جنگ نباشید. خب به طریق اولا شما باید با دوستان و نزدیکانتون در صلح و صفا و آرامش باشید که بتونید با دشمنتون هم در این حالت قرار بگیرید. تو را کی میسر شود این مقام وقتی این وضعیتت که با دوستانت خلاف است و جنگ. و خب میپردازه به دوست، چون از دوست سخن گفت. مودت اهل صفا چه در روی و چه در قفا، نه چونان که از پست عیب گیرند و پیشت بیش میرند. این بخش از حکایت به معنای دوستی و مودت صادقانه اشاره میکنه. میگه انسان صافدل و صادق در قالب دوست و رفیق شما، در پس و پیش شما رفتارش یکسانه. چه در روی و چه در قفا، نه چونان که از پست عیب گیرند و پیشت بیش میرند. نه کسی که در قامت یک دوست واقعی است، نه پشت سر شما عیبتونو میگه، نه جلوی شما تملقتونو. جلوی شما هم در مقابل شما هم قرار بگیره، افسار گسیخته محبت نمیکنه، به شکل ظاهری از شما تعریف نمیکنه. اگه همچین کرکتری پیدا کردید در قامت دوست، بدونید که دوست صادق و وفادار است. نه این گونه در برابر چو گوسپند سلیم، در قفا همچو گرگ مردم خوار. به نکوهش افرادی میپردازه که این گونه نیستن. روبروی شما مثل گوسفند سلیمه. سلیم در معنی آرام و مطیعه، خیلی آرام و مطیعه، مخالفتی هم با شما نداره، ولی از اون ور در قفا همچون گرگ مردم خوار.
در باطن و پشت سر شما مثل گرگ درنده و بیرحم منتظر و مترصد موقعیتی که شما رو به زمین بزنه، برخلاف صداقت و وفاداریستی. و اشاره میکنه به یک فکت بسیار دقیق اجتماعی، هر چند من و شما بخوایم مخالفت بکنیم و قبولش نکنیم. هر که عیب دیگران پیش تو آورد و شمرد، بیگمان عیب تو پیش دیگران خواهد بود. کسی که عیب دیگران رو میاره پیش شما بازگو میکنه، اصلا شک نکن، به طور حتم عیب شما رو هم نزد دیگران خواهد برد و صحبت خواهد کرد. این همون بیتی در این حکایت هست که به اهمیت انتخاب دوست و همنشین درست اشاره میکنه و شما رو بر حذر میداره از معاشرت با افرادی که اهل عیب‌جویی و غیبتن. خب این حکایتی که یک دزد میاد به خونه پارسا، چیزی پیدا نمیکنه، پارسا گلیمش رو میندازه در مسیر دزد که برداره ببره دست خالی نره، و از اینجا شیفت میکنه میاد به سمت مفهوم دوستی که این اهل مودت و صفا چگونن دل دشمنانشون رو هم نمیشکنن. حاصل دو بخشه، یک بخش داستانی، یک بخش تعلیمی، که خب ما بریم بپردازیم حالا هم تحلیل بکنیم جنبه های مثبتش رو و هم جنبه های منفیش رو. جنبه های مثبت حکایت چیه؟ یکیش بزرگواری و سخاوت. بزرگترین و مهمترین نکته این حکایت هست که پارسا به جای انتقام گرفتن و ناراحت شدن از دوز، همون اندک داراییش رو هم در مسیر دوز قرار میده که این محروم نمونه دیگه. نشون دهنده روحیه بخشش و عدم وابستگی به مادیات پارساست. خب این جنبه مثبتش. عدم کینه توزی میتونه جنبه مثبت دیگری باشه. پارسا عملا داره در مقابل کسی که بهش بدی کرده کینه ای نمیورزه و حتی بهش کمک هم میکنه، که این رفتار یک نشانه است از پاکدلی و گذشت. پیام اخلاقی هم داره که این حکایت به طور غیر مستقیم به من و شما مخاطب یادآوری میکنه که دلسوزی و بزرگواری باید به همه افراد نشون داده بشه، حتی کسانی که با ما دشمنن یا رفتار نادرستی دارن. خب اینا جنبه های مثبتشه، اما ما میتونیم تحلیل بکنیم و جنبه های منفی این حکایت رو هم که داره و کم هم نیست نقد بکنیم. اولیش عدم عدالت در برخورد با دزد. شما برای اینکه پارسا رو فردی نشون بدید که از مادیات دنیا صرف نظر کرده، خب میای این اندک دارایش رو هم در مسیر دزد میندازی برای تبیین شخصیت پارسا که نمیخواد حتی دشمنش هم محروم بمونه. اما اون شخصیت دزد در این داستان کارش به کجا کشیده میشه؟ به نظر میرسه در این حکایت که برخورد نرم با دزد میتونه نوعی تشویق به تکرار جرم باشه. یعنی توی جامعه ای که نیاز به حفظ نظم و عدالت داره، باید برخورد مناسبی با اعمال نادرست داشته باشید. اگرچه گذشت و بزرگواری صفات پسندیده ای هستن، اما در چنین مواردی ممکنه نتیجه معکوس داشته باشن. نقد دیگه ای که به این حکایت وارده، که احتمال میدم شما ممکنه در ابتدا ندیده باشیدش، یک پیام دوگانه و پارادوکسیکالیه که این حکایت داره به ما منتقل میکنه. از یک سمت داره به بخشش و بزرگواری ما رو توصیه میکنه. شنیدم که مردان راه خدای دل دشمنان را نکردن تنگ. و برای اینکه یک مثال بزنه، مثال پارسا رو میزنه که دزد اومده خونش داره کار خطایی میکنه، اما این به خاطر بخشش و بزرگواری چیزی هم که نداره، همون گلیم زیر پاش که میخوابیده رو تقدیم دزد میکنه که دست خالی نره. و خب این نشون میده که در مقابل یک رفتار ناشایست داره بخشش و بزرگواری میکنه. دو بیت پایین‌تر میگه هر که عیب دیگران پیش تو آورد و شمرد، بیگمان عیب تو پیش دیگران خواهد برد. و به اهمیت حذر از افرادی که رفتار دوگانه دارن اشاره میکنه. خب پیام میتونه باعث تناقض و سردرگمی در مخاطب بشه دیگه. در فهم عملی این اصول اخلاقی ممکنه شما برداشت بکنید که منظور سعدی اینه که تو با دزد بساز، ولی کسی که زیر و رو میکشه و در پس و پیش تو رفتار دوگانه داره، با این آدم کنار نیا، که خب این هم نمیتونه در قالب یک حکمت استفاده بشه. شما با دوز بخشش و بزرگواری پیشه کن، ولی با آدم درونه. میخوام ببینم که شما چی در این حکایت یافتید، چه از جوانب مثبت چه از جوانب منفی. برام کامنت کنید. حکایت پنجم از باب دوم رو هم به زودی تقدیمتون میکنم. بدرود.